وداع تلخ با مرد آهنین، خشم فنها، سکوت خانواده و رازهای پنهان ارث درمندرادئول. دوستان، تصور کنید مردی که با یک لبخندش قلب میلیون‌ها نفر رو می‌لرزوند ناگهان بره، بدون اینکه حتی یک بار دیگر طرفدارانش اون رو ببینن و بگن بابا ممنون که بودی، بدون اینکه دستشو ببوسن. این دقیقاً همون دردیه که طرفدارا و فنهای درمندرا، مرد آهنین بالیوود، الان حس می‌کنن. سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای جنجالی کانال دنیای شهرت خوش اومدید. همونطور که میدونید در 24 نوامبر 2025 درمندرادئول در سن 89 سالگی در خانه‌اش در جوهوی بمبئی چشم از جهان فرو بست. اما خداحافظی‌اش مثل یک فیلم تلخ تمام شد. جسدش فوری سوزانده شد بدون وداع عمومی، بدون افتخار دولتی برای گرفتن جایزه پادمابوشان. بعد از گذشت چند روز از مرگ این هنرپیشه بزرگ سینمای هند، خانواده‌اش هنوز یک کلمه رسمی صادر نکردند. فنها در توییتر فریاد میزنن چرا ما رو از پدرمون محروم کردید؟ و حالا شایعه‌های اختلاف بین خانواده اول و دوم، گریه‌های سانی و ایشا، پست‌های ستاره‌هایی مثل آمیتاب، شاهرخ و سلمان و حتی بحث ارث بین دو همسر و 6 فرزند. این داستان غم، خشم و رازه. اگه دلتون میخواد در این باره بیشتر بدونید، در ادامه با من همراه بشید. لایک کنید و کامنت بذارید. دوستان و طرفداران درمندرا در شبکه‌های اجتماعی نوشتن اون مال ما بود، چرا در رو بستید؟ خشم فنها از سوزاندن فوری و بی‌احترامی. طرفداران درمندرا در فضای مجازی نوشتن اون مال ما بود، چرا در رو بستید؟ اونها گفتن درمندرا فقط یک بازیگر نبود، او پدر، برادر، قهرمان همه ما بود. از شولایی که با آمیتاب بچان می‌جنگید و می‌خندید تا چوبکه چوبکه که با رقص‌هاش دلها رو شاد می‌کرد. بیش از 300 فیلم، 6 دهه عشق به ما هدیه داد. فنها از روستای پنجاب تا شهرهای بزرگ اونو مثل خانواده می‌دیدن. اما وقتی خبر مرگش اومد، ساعت 1 بعد از ظهر آمبولانس اومد و رفت. تا ساعت 3 جسد در کوره پاونهانس سوزانده شد، بدون تأخیر، بدون فرصت برای وداع. مردم بیرون جمع شده بودند و گریه می‌کردند و فریاد می‌زدند بگذارید ببینیم، اما درها بسته بود. امنیت شدید، رسانه‌ها بیرون. یکی از فنها در توییتر نوشت اون مال ملت بود، نه فقط خانواده‌اش. چرا حتی یک دقیقه هم به ما فرصت ندادید که باهاش خداحافظی کنیم؟ دل ما شکسته. در سایت‌های خبری مثل DNA ایندیا و تایم آف ایندیا هزاران کامنت ریخت. چرا پیکرش رو برای وداع عمومی نگه نداشتن؟ این یک بی‌احترامی است به عشقی که 6 دهه دادیم. یکی نوشت من از دهلی با قطار اومدم، 22 ساعت راه فقط برای یک نگاه آخر، اما دروازه‌ها بسته بود. گریه کردم، کسی نبود. خشم مثل موج پخش شد. هشتگ بی‌احترامی ترند شد. مردم میگفتن درمندرا نماد هند بود با 300 فیلم، نشان پادمانبوشان. نماینده مجلس باید شایسته خداحافظی بزرگ بود، اما خانواده انتخاب کرد که خصوصی باشه به خاطر شایعات جعلی مرگ در 11 نوامبر که دلشون رو شکسته بود. سانی دئول به پاپاراتزی‌ها فریاد زد خجالت نمی‌کشید؟ بعد از اون ویدیوی لو رفته از بیمارستان همه چیز رو بدتر کرد. اما فنها میگن این فقط یک بهانه است، ما حق داشتیم خداحافظی کنیم. تصور کنید میلیون‌ها نفر مثل یتیم ماندن، بدون یک گل، بدون یک اشک عمومی. این درد هنوز تازه است. درمندرا که موفق به گرفتن جایزه پادمابوشان و حق افتخار دولتی با پرچم ملی بود، طرفدارانش گفتن چرا جسد درمندرا رو بدون افتخار دولتی سوزاندید؟ درمندرا که در سال 2012 نشان پادمابوشان دریافت کرده بود، سومین جایزه بزرگ هند و نماینده مجلس هم بود. از سال 2004 تا سال 2009 طبق قوانین برندگان این نشان شایسته افتخار دولتی اند. سلام نظامی، شلیک گلوله و پرچم ملی روی تابوت و نگه داشتن پیکر برای وداع عمومی مثل سریدیوی در سال 2018 و یا لاتا مانگاشکار خواننده بزرگ هند و مانوج کمار در آوریل 2025. اما برای درمندرا هیچ چیز در کار نبود. زی نیوز و نیوز 24 گزارش دادند هیچ نگهبان افتخاری شنیده نشد، هیچ پرچمی نبود. خانواده رد کرد. منابع میگویند به خاطر شایعات قبلی میخواستن آرام باشند، اما مردم خشمگینن. او افتخار هند بود، چرا دولت نداد؟ یکی در توییتر نوشت پادمانبوشان یعنی نماد ملت. این بی‌احترامی به میراثش است. این تصمیم برای دولت هندوستان بود، اما خانواده بدون اجازه دولت و مردم انصراف دادند. این انتخاب دلها رو بیشتر شکست. انگار ستاره‌ای رو در تاریکی دفن کردند بدون نور. و چیزی که بیشتر باعث خشم مردم شده، سکوت خانواده درمند در این مورد هستش.
طرفداران درمندرا در شبکه‌های اجتماعی اعتراض کردند و گفتند چرا هنوز یک کلمه نگفتید؟ 4 روز از مرگ درمندرا گذشته، اما هنوز هیچ بیانیه رسمی از خانواده دئول، نه سانی، نه بابی، نه ایشان، نه هما، فقط سکوت. از 10 نوامبر که از بیمارستان مرخص شد، خانواده‌اش گفتند در حال بهبودی است. ما باور کردیم، امیدوار ماندیم. اما در روز 24 نوامبر همه چیز تمام شد و خبرگزاری لانس اول خبر داد. مردم شوکه شدند. در ایکس هزاران پست: خانواده دئول چرا؟ او پادمابوشان بود، مال همه ما. حداقل یک بیانیه بدهید تا آرام بگیریم. یکی نوشت از 12 تا 23 نوامبر گفتید خوبه، حال درمندرا خوبه، حالا حتی یک کلمه هم غم ندارید، دل ما رو شکستید. بسیاری از مردم کامنت گذاشتند ما 60 سال براش دست زدیم، حالا ساکت ماندید. سانی و بابی در مراسم دعا گریه کردند. ایشا هم اشک میریخت، اما عمومی نه. این سکوت مثل نمک روی زخمه. مردم میگن غم خصوصی خوبه، اما احترام به فنها عمومی است. این اعتراض صدای ماست. ما حق داریم در مورد درمندرا بیشتر بدونیم و یادش کنیم. و اما در این مورد بالیوود هم ساکت نماند. ستاره ها آمدن، احترام گذاشتن، پست نوشتن. امیتاب بچان همبازی شولای در بلاگش نوشت قول شجاعی رفت، لبخندش، جذابیتش، گرمایش، خلای ایمان که پر نمی شود. شاهرخ خان در مراسم آمد، پست گذاشت پدرگونه راهنمای سینمای هند. یکی از مهربانترین آیکون‌ها را از دست دادیم. تسلیت به خانواده و طرفدارانش. سلمان خان که به همراه پدرش سلیم خان در سردخانه و در کوره حضور داشت، پستی نوشت غمگینم از رفتن دوست عزیز و ستاره افسانه‌ای درمندراجی. جذابیت، تواضع و روح قویش روی پرده و خارج پرده واقعی بود. این بالیوودی ها مثل چراغی در تاریکی غم رو شریک کردند. رنویر سینگ، دیپیکا، عامر خان هم آمدند، اما فنها میگویند ستاره ها دیدند ولی ما نه. این ادای احترام ها یادآوری عشق بالیووده، اما خشم فنها رو کم نمیکنه. و اما مسئله دیگه ای که بعد از مرگ درمندراجی اتفاق افتاد، اختلاف خانواده اول و دوم و گرفتن مراسم‌های جداگانه که در فضای مجازی منتشر شد. غم درمندرا زخم‌های قدیمی رو هم باز کرده. خانواده اول پراکاش کاور و فرزندانش سانی، بابی، ویجیتا و آجیتا و خانواده دوم هما مالینی و آیشا و آهانا. اونها سالها از همدیگه جدا زندگی کردند. خانه‌های جدا، زندگی‌های جدا. سانی مراسم آتش زدن پدرش رو انجام داد. ایشا گریه می‌کرد و دست‌ها رو به سینه چسباند. هما دست‌ها رو می‌فشرد و اشک می‌ریخت. اما هیچ عکس خانوادگی مشترکی نبود. حتی هما و دخترانش خیلی دیر به مراسم اومدن و در لحظات آخر موفق شدن که چهره پدرشون رو ببینن. اما اوج این اختلافات در 27 نوامبر به خوبی دیده شد. 2 مراسم یادبود جدا. خانواده اول در هتل تاج لندزان مراسمی به نام جشن زندگی که عمومی بود با حضور شاهرخ خان، سلمان خان، آیشواریا، آبیشک، سیدارت، سانی و بابی که سانی و بابی میزبان بود و پراکاش کاور در مرکزش. اما هما، ایشا و آهانا نیامدند. هما در خانه‌اش مراسم عزاداری خصوصی برگزار کرد و مهمانانش سونیتا آهوجا همسر گوویندا بود و بچه‌هایش و جمعی از خانواده و دوستان و نزدیکانش. همسر گوویندا سونیتا آهوجا گفت جلوی هما گریه کردم. غم عمیقی بود. و اما این جدایی شایعه‌ها رو شعله‌ورتر کرد. اختلافات قدیمی. هما در پست ایکس در 27 نوامبر نوشت درامجی، شوهر عاشق، پدر مهربان ایشا و آهانا، دوست، فیلسوف، راهنما، شاعر، او همه چیز من بود. غم توصیف ناپذیر، خلأش تا آخر عمرم باقی خواهد ماند. بعد سالها با هم با 1000 خاطره تنها ماندم. بدون اشاره به خانواده اول، ایشا در نوجوانی به خانه پراکاش رفته بود. حتی پاهایش را هم لمس کرده بود. اما پراکاش به او محل نگذاشته بود و اون را رها کرده بود و ایشا لحظه سردی رو تجربه کرده بود. سانی گفت پدر همیشه بین دو دنیا بود. در مراسم دعا سانی و بابی گریه کردند. ایشا شکست، اما جدایی دلها رو بیشتر شکست. فنها نوشتن خانواده شکسته شد. درمندرا ابدی است، اما اختلافات اونها تازه شروع شده. این ریشه در ازدواج دوم درمندرا داره. در سال 1980 درمندرا ظاهراً به اسلام گروید تا با هما ازدواج کنه بدون طلاق از پراکاش. عشق ممنوعه، اما زخمش باقی موند. و اما مسئله بزرگتر مسئله ارث درمندرا هستش که باید بین 2 همسر و 6 فرزند تقسیم بشه.
و سوالی که مردم دارند اینه که آیا باز هم دعوا پیش میاد؟ درمندرا که در حدود 400 تا 450 کرور ارث از خودش به جا گذاشته و خانه جوهو، فارم هاوس 100 هکتاری، رستوران گرمدار و دیگر سرمایه‌گذاری‌ها. طبق قانون هندو اگر وصیت نباشه همه فرزندان سهم مساوی میگیرند، اما به خاطر اینکه ازدواج دوم درمندرا با هما نامعتبر هستش، چون در هند قانون چند زنی ممنوع هست مگر اینکه گرویدن به اسلام هر دوتا ثابت بشه. وکیل کومار میشرا گفت درمندرا در این مورد هیچ وصیت‌نامه‌ای رو تنظیم نکرده و طبق حکم دیوان عالی 2023 فرزندان مشروعند و سهم میبرند، اما هما سهمی بهش تعلق نمیگیره. پراکاش همسر قانونی درمندرا محسوب میشه. هما در این رابطه گفت من به پول درمندرا نیازی ندارم و شایعه‌ها حاکی از اونه که سانی و بابی سهم بیشتری از این ارث میگیرن چون پرچم دئول رو بالا بردن. در سایت‌های معتبر تایمز بول و نیوز 24 گفته شده اگر وصیتی در کار نباشه ارثیه درمندرا بین 6 فرزندش به طور مساوی تقسیم میشه. اما مردم در شبکه‌های ردیت میگن بین فرزندان درمندرا فعلا سکوت هستش، اما این ثروت قصه درام جدیدی میسازه، مثل فیلم‌های درمندرا، عشق، دعوا و در آخر عدالت. در مراسم دعای 27 نوامبر سانی و بابی مهمانها رو همراهی کردند، اما اشکشون بند نمی آمد. سانی قهرمان فیلم قدار شکست و گریه کرد. بابی در کنار برادر دستهایش می لرزید. ایشا هم در کنار مادرش اشک می ریخت. دستها به سینه. هما دستهاش رو می فشرد. این لحظه ها واقعا غم انگیز بودن. سونیتا آهوجا گفت سانی و بابی نابود بودن. یکی از فنها نوشت دیدن سانی گریان دلم رو به درد آورد و سوزاند. این گریه ها یادآور اینه که درمندرا نه فقط ستاره بلکه پدر بود برای همشون. و در آخر نتیجه میگیریم که غم درمندرا تموم نمیشه. از خشم فنها برای سوزاندن فوری تا سکوت خانواده، پست های ستاره ها، اختلاف دو خانواده، گریه های سانی و ایشا و راز ارث، همه اینها زخم عمیقی هست. اما بیایید یادی از درمندرا کنیم و با دیدن فیلم شولای با لبخند به خاطراتش. درمندرا به ما آموخت بجنگ، بخند، عاشق باش. خب دوستان عزیز، در آخر ممنون که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. در مورد بیماری و مرگ درمندرا و همچنین بیوگرافی کاملش و ماجرای عشق اول و دوم زندگیش قبلا در همین کانال ویدیوهایی رو آپلود کردم که لینکش رو بالای صفحه میبینید. همچنین در آخر ویدیو و در قسمت کامنت ها و دیسکریپشن لینکاش رو میذارم که میتونید برید و تماشا کنید. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمونم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.